سلام، خیلی خوش اومدید آنباکس 6 تا مینی فیگور استار وارز. سر این یکی خیلی ذوق دارم، چون که مندلوریانی حتی مشماشم میخواستم باز کنم، خب برداشتم روی جایی که رنگی باشه، یعنی هم رنگ این نباشه باز کنم، یعنی اینقدر روی حساسم. خیلی قشنگه، یعنی از همون تو سایت ذوق الانشو داشتم. خیلی خفنه. وای این جت پک، اصلا جت پکشو یاد البته یه چیز دیگه هم بهش میخورد، سنم کلاش بود. چی بود تفنگ بود. اینه فکر کنه. آره ای و خیلی خفنه، خیلی خفنه، خیلی. فقط اگه بدنش سالم بود یکم بهترتر بود. وای یعنی عالیه. فکر کنم ولی اشاره داره به آخره فصل یکش. وای این خیلی خفنه. تفنگشو وای خیلی خفنه، واقعا عالیه. اصلا میخوام بگم این خیلی خفنیه. حالا از دور و برم ببینی. خب بریم سراغ دومین لگو که مال بگم استورم تروپر اسمش بود، نمیدونم دقیق. بعد چقدر انگلیسی گفتم ولی کلا این دستش خیلی سفته، خیلی. وای نگاه کنید نرفتم. همون بهتر بود بیرون ویدیو یه دونه دیگه‌ش هم میذاشتم، چون که اولی من رفتم بیرون ویدیو گذاشتم. این دومیش هم خیلی سفته، خیلی به زور یعنی رفت تو. من به سراغ دستاش ببینم. خیلی راحت تر رفت دستاش. کلش کجاست؟ صاف میکنیم کلش هم ناشش. وایسا میکروفون بغلش خیلی قشنگ کرده. وای عاشق ماسکشم، خیلی ماسکشو خیلی دوست. اصلا کلا عاشق این سربازام، یعنی بخوام بگم بعد دارس ویدر بهترینان این سربازان. فقط یکم بودن جدی اینو خوشم نمیاد، چون که همه جا مشنگه. لگویش حالا فیلمشو کار ندارم، ولی لگویش انیمیشن تا بازیاش مشنگ نشون میده. حالا نمیدونم چرا اینجا جدی نشون داد. بریم سراغ بعدی. این یکی بوافته که خیلی واقعا قشنگه. بعضی ماندالوریا اصلا خوشم نمیاد، ولی بوافت واقعا مثل اون خوشم میاد. ولی من سریالشو ندیدم، واقعا سریالشو زیاد خوشم نمیاد، ولی اون موقعی که تو فیلمش بود موقع رو بیشتر دوست داشتم. که حالا صحنه‌های زیادی هم نبود ولی بیشتر خوشم میاد. اینا هم دستشون خیلی سفته. حالا نمیدونم مشکل از این مارک است. مارک خوبی هم هست، من چند دفعه قبلا ازش خرید کردم، ولی نمیدونم چرا انقدر دستای سفته و هم خوبه هم بد. ولی کلن آخه دستا بیشتر راحته. تمام شده. حالا جت پک میاد یا اون فکرم جت پکه. آره بعد آره این خیلی خفن شد، خیلی خفن شد، اصلا عالی. گند زدم، یعنی عالی شد. بخوام بگم خیلی خفنه. فکر کنم حالا سریالش هم هست. خیلی خفنه خیلی. فقط تو عکسش آره خیلی خفن، خیلی اصلا عالیه، خیلی خوبه. اصلا بخوام بگم خفن ترینه، جز خفناست. خیلی خوبه. تفنگاشون هم تکراری نیست توی همه لگو، مثلا تفنگای خاصیه، وسیله‌های خاصیه. اینا که مال دزدای چی بودن. وای نگاه نمیره تو. خیلی خفنه، خیلی خفنه، ولی فکر نکنم اینش در بیاد این پشتیش، ولی خیلی خوبه خیلی. خب بریم سراغ بعدی. این یکی از رئیسو فقط یادم نمیاد اسمشو، نمیدونم چرا یادم نمیاد. شخصیت مهمی بودا ولی اصلا یادم نمیاد. خیلی خفنه. همشون خفنن، همشون بخوام بگم خیلی خفنن. همش هر دفعه دارم میگم خیلی خفنن، واقعا خفنن. حتما بخرید. من بیشتر اینا رو از سایت سیلوان خریدم، ولی فکر کنم یه دونش از یه جا دیگه خریدم. آره یه دونش از سایت این چند خریدم، ولی بیشترش از سیلوان بوده. وای خیلی ذوق دارم، یعنی اصلا نمیخواستم به فیلم بکشه، همون لحظه میخواستم بازش کنم، ولی گفتم حالا حیفه برای فیلم هم یعنی آنباکسش هم بگیریم دیگه.
خیلی خفنه. یه خوبی داره، خب دو دست بغلش میتونی به راحتی یه وقت شکست از دو دست عادیش استفاده کنی که این درست نیست، چون که اصل 4 دست است ولی بهتر از هیچیه. اینش میشه گفت یه چیز خوبیه. من اینو کامل ولی تو سایت دیدم، یعنی به خودم بود نمیدونستم واقعا چی کنم. الان پاشو مونده بودم. یعنی اصلا کلا باید بعضیش اصلا من کلا توی سایت عکسیشو دیدم تونستم بسازم، وگرنه لگویشون زیاد با اون چیزی که تو ذهنمه خیلی فرق داره درست کردنشون. و اینا چقدر بهم ریخته شدن. بریم سراغ اینا. آبی سبز. آره البته بکنم اشتباه زدم، یه دقیقه نگاه. نه آبی درست نمیدونم. نه باید سبز باشه. آره باید سبز باشه. حتما چنل ما رو ساب داشته باشید، چون که آنباکس های خیلی قرار خفنی داشته باشیم. کلابریشن تفنگای نرف و ایکس جات که در دو تا چنل انجام میشه، چنل علی 20 و استار گیمز و شاید چنل ما بهش اضافه شه. و دومیش این که در بعد این آنباکسه یکی یا دوتا یا بعدی یا یکی بعد از اون قرار فانکو پاپ آنباکسی و خیلی قرار خفن آنباکس هایی داشته باشیم. حتما چنل ما رو ساب داشته باشین که بتونید تمام آنباکس ها رو از لگو تا اکشن فیگور و تفنگ و فانکو پاپ همه رو دنبال کنید. خیلی ولی خوشگل شد، خیلی قشنگ شد. خب خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو ما همراه بودی. همونطور که گفتم قرار چیزای خفنی قرار درست کنی. حتما چنل ما رو ساب داشته باشین. ممنون از اینکه این ویدیو رو تماشا کردین. لایک و ساب فراموش نشه. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.